مشاور و رفیق و با تجربه باید کنش گپ بکنه. اصلا من و تو و آدگر و دیگر را بله، متوجه یا نه؟ ولی متاسفانه ما فکر کنیم که بعد از انتخابات هم ما رقیب هم دیگه بجنه هم دیگه. یعنی من تنها رفتار درستی که دیستم شهمی جوانان دیسته موینا که ای تبریک گوشته. من امیدوارم شئید ما هم یک رسپانسی بیشتر فهم بر ای تو انت ای قضیه دیما برو، وگرنه تو بچا الان ایران شهر غذایی با کجا رو. همین آقای ناصر جان پیروز تا دوره یا ما کاندیدای نداشته، ما خدای مال بطرفته ما دخالتی نکرده. من هشکته وازکاری حتی زاهدان از دو ماکسی تسرانشته تلفنو کرده که ناصر جان برادر تو یحتگ ادان یک روز که وقتی بده من دانشگاهیانا فرهنگیانا کارشناسای استانا حتی الامکان جمع کنی تو بیا گوری سنگت هم آشنا بگشتر هم بگن شان چیه گوشم و تی گپانا بکانی باشه باور کنه 4 سال تمام بو خبری نبود شین درد به میدل لوتی ولی واجکارم فکر کنن که وقتی من نمانده تو پورا اون دیگه همه چیز هم من نزانی. من امیدوارم که ایگو همدیگه را حداقل تونم ننده ما را بله، واقعا ما را بله. من تمام ناکوب تیمور خان تیعت البورصة قربان. بهل کم پیسر چه تیمور خان تجربه تا وقت شخصا شیگا تلفن که از طریق واسطه تا ایگا گفت واقعا هنچه بوده یعنی پکا گوشک بوده. واجه منا شاهد آره بندس ستاد پربار می خبری شاهده بندس پربار می شاهده عید محمد می شاهده فرزند برومند آقای حاجی کمان مهمانت اختر محمد کهرازی منصور جان آی شاهده با زندگی ری که من ود ناصر جان را تلفن کو 4 سال پیش سر که ناصر جان برادر من وشته توی عتق زاهدان تو تیمی بکش ساعت مشخص کنه مکان مشخص کنه مردم ما لوتاینه چون بازوان تهبه. خب در مقابل باشه دیگه تماسی نگی. خب بگید چی من زنگ زده به خلیل 2 سال بعد 1 سال بعد تیمی واتساپ ما برداشت رو شاد شده خلیل جان درخشان مگست بابا یه جوان گوش من گوشان شگرین یای اما گوشان گرنگه تا روچ واجه خبری نه بابا ما شخصی چیز نلوٹن شما می کاران که شما هیچ نمانده کرده نکنه آ چیزی که ما لوٹن ولی همین امورات جاری و ساری در حد مقدورات دیگه ما برت نه نزن سنگتن هوش یا نه 2 سال پیش را کلاب هاوس هم خلیل جان نگو من شان یاری هم این جان هم کرار ناصر کجه ننندم بابا والله نننده و همچین کسان را روند که در شأن آیان نه اصلا در ایران شهر معروف ده به مشاورانش خاله و مشاورانش خاله بدن دیگه نه تو رسته بی همچی استیجی تو شخصت ملی بین المللی بنه دیگه باید تغییر رفتار در تو وجوده ناصر جان یا هر کس. حالا ناصر من دوستو نمیشین ناصر نامگری یه دیگه مگه با بهترین سرگان شیه علم از آقای دولتی و شاید مولی مدنی و شاهنگه هستن تا بگر نمانده های ادوار همون تهرانه و هم دیگه رو مننده تجربه هم دیگه رو شعر بکنه هم دیگه رو کمک بگیره هر یک توانایی داره و پارلمانی شاموتش ننندن با هم برادر. امیدوارم که در آنده درسی جی باش نو افسوسم تیمور جان تو گپی کن یا ندارم. دکتر مسترین ولی تیمور مایکا کن مستری مشکل می نمایندان از نگاه من اشاره که به شدت دچار روزمرگی کپن
یعنی امور بسیار پیش پا افتاده روزمره به، یعنی وقایع پاسخگوی وقایع جاری به طبق برنامه از قبل مدون و نوشته شده حرکت نکنه روی ریل. مثلا سیل کردیم گلایش سیل بی تا 2-3 هفته برق پلانجا تیر برق هفته یا فلان واقع 4 دانه گجره با گروگان بلوی چان 2 ماه 3 ماه همشانی، یعنی تو چرا روزمرگی هست کارهای در حالی که یک ثانویه کار حسن پشمانی. جان یه نماینده اولا 3-4 نفر تواند کارشناس رسما چیزانی بگیتنشان معمور کن در دفتر باید، چه در استان چه در شهرستان چه با تهران با خیلی کاران تو با هم واگذار کرد، ولی یه یان چون نکنه و تی براسی بی سوادی گوهاری گوارزتی برازتی برن بابا مکنت. همین پیشنهاد در دوره قبلی که مرحوم علیم شمشان در دفتر باشکار در زاهدان که پاکیتت بزرگه یا بودم همین مطرح کو که بابا ای قوم بچ کجا مسائل سیاسی یا پرکتیکالی دی ما برن، تنها جای که می دستن پارلمانه. شما بجاشی که بتی براس و گارزت و تروزت و برد بی سوادی نه بیاید یه دانشجو علوم سیاسی علوم اجتماعی فوق لیسانسی دکترای هرچی علاقمنده بیشتر برد یه کارشناسی برد باور کنش همه ناراضتن. خیلی از مسائل چیاش توانش طریقی که مشاوران تقسیم کار بکنن، ولی نه اصلا یه فکر کنه یک ناندانیه که بلی ایشی هم به جای نوایی رسی بلی منی گوهر معمور بیشانس پرور شد و لوگ تا نشته یک رو چی دفتر هم نرو نم علم نمانده تهرانی نمانده هنچه ها دیگه هنچه ها دیگه هنچه ناندانیه بی متاسفانه. قلت بله برنامه از پیش تدوین شده هم ندارن و مشاوره گرگام عوضانه واقعا عوضانه اما بهترینی هنچه جی من گفتم موافقم. یاد زنده یاد مسعود کپتن یادش تو یا مردم این جز کو واقعا گپ تالی کو فلان حتی نامنگاری کو جستی کو شان گیدا یه فرهنگ پشتر بکپن تو حاضر موی تیمی هماهنگی درست بکنه کداد بلند مدت بذار وقتش بی هنچه یک کپن نه یا دوره روان یه دابنه مش یک عوارض همه رفتارانه یعنی در واقع بر علیه منافقت هم حرکت کنه با این فرهنگ. بنابراین یه پیشنهاد شما به یه ترتیب بده که شما اگر دوره بعد اگر یه حالت بمانی یه جابجایی مبی توی سیستم شما وتا was برگی یعنی دا بی که واقعا تحول وجود بیاد که قبول بکنه بالاخره یک کارگروهی ببیته یک کوتاه مدت بلند مدت همگامی و همراهی حداقل در منظور کنه مواردی که واقعی و استرالی به موقع بجنبه یه دامه بی مثلا اینکه آسیب و مصیبت کپی یا که دپی هنچه بسته نمانده که هیچ نظام انگار که تو منطقه چه اتفاقی کرده یا که گنده یه هتر رفته توی میدان دیگه حداقل به یه شکل مبینه متاسفانه یعنی منظورش اینه که باید تحول وجود داره بیاد بچه فردی هم برادر من وقت را تحذب نی برنامه حزب و یا پالیسی حزب با توجه به قانونهای بالادستی کشوری طرف پلان داری دیگه حزب کمک کن فلان کمک کن الان فردی طرف وشتی طرف خانوادگی وشتی قومی قبیله وشتی منطقه وشتی بابا نماینده اما دوره که من مسئولیت داشت ایران شد یه نماینده که از شهرهای ما یک پلنی من نوشته برای توسعه همه دانشگاه چون سبه مشخص من برد و نشته گپ نکن چوکل که ید گوندل که آقا شی همون دور داتد چوکلک زورد شروع کو یه خط کشتی سری بی کاغذان که من داتد من چه بچه
شی بس رو اینگریش بعد من گیدی مش نبیل چوک بازی کن بچه این برنامه منی من ترا داته تو قرارش رو برای وزارت خانه یا من دی پده دیگه خطی من دیشت بود دفتر نقاشی متوجه یا نه منگو حرامه که تو تان میکار پیگیری که تو که تی میری دیمات میری کاغذ چی چوک بی برنامه منگو شوخی هم نداشت گوش پده دیگه پرینتی گرکم من بخواه تا در من ترا پرینت نده و من اشتری های نشت اشتری کس دیگه رفتن دیما متوجه یا نه یعنی هنچو بی برنامه و بی پرنسیپ هم بعضیانش چیه بگوشی تو از اینجا همدم تک دیستگش هم نه چه آدم منطق خدا منطق جی خب 20 خورده سال بسته این هیچ تغییری تحولی واقعا رفتاری بج نمانه چیزانش کنه گنو یا حالت بانک اطلاعاتی من گوشتگه مثلا بعضیانا که بابا اولا تی کار از نصب مسئولین در بخش ها و روستاها و دهستان و شهرستان و استان نه تو تانه مشاوره بده به مسئولین رده بالا آقا یه آدمی در این اشل در با این تخصص با این رزومه به کاره بگیره اگه ترش پرسید بگش خب فلانی خوبه یا بهتری دست بجنه نه اینکه تو افراد کردن بکن ناتوانم بره مسئولیت بده بابا یک بانک اطلاعاتی حداقل راجع به نیروهای هر شهرستان و استانشان با داشته به خدا اگه بودی مردمشان جا یاره گوشی کسی که گوما بوده و من ووٹ جمع کرده آی مهمه شی که طرف توانایی داری نداری اصلا مهم نه اصلا مسائل بابا دیگه چی بگوش مردم چی بگوش بنیادی تغییرات لطی گپ شما درست نمیخوام گرفت قضیه کجا بودی کجا باید من پیشنهاد ده مشاوره ده وکیل صاحب ما کجا رای تو من رشته تا استاد ادبیاتی سیاست نمایی شعر داشتم. بانگولی سوچه ده واچکارا انورانه ای وجه ای آه، په مردم خدمت نکنه ای 2 میلیارد 3 میلیارد 5 میلیارد خرج کتا رما 20 میلیارد در کارم پوات ये 4 साल जाना कि देखे 4 साल मारनू की मजलिस सब्ज नगिंदी ये 4 साल हंचो रवा चंबंद कोई حرام و تکرانی خرج کنن تمام والله اسپانسران دارتگه مرد من वल्ला ना मंगुशन यकी शोरा शहर यकी नवांदे मजलिस इशन चेच इंतजार मर्दम मकाशी एक बा फूल ले रहा हूँ इशन बिजन ये बेदार जामे ना Mesela ama vati dorbarani çonna pari ke hasta ama bolto espansilanes bedar da maya vara. Şimdi bedar cami na vara. Devlete vata barnami ha vat pe adi ka. Parişani budda pek nakana kari kanai. نماینده هست در یک شهری عبدالسلام دانبوتین مشاهده که
ما رفتیم وزارت علوم، معاون آموزشی وزیرا من عبدالسلام پیگیره مسائل دانشگاه ایران شهر. نو عبدالسلام متوجه بود که این مرد مثلا چی کاری داشتی، زنگ زد گوش تو کجاه، گوشی که من وزارت علوم و دکتر خالقی دفترم. عبدالسلام گوشی بوده من نشته تو گوشی که اوڑا با هم بده در پاس که مارگنده، در صورت که طرف فوتی شهرهایت دیگه جایت نزانی. یعنی ما همو دار نشتگه آی گوداری گو ما دروگه بندی، یعنی تا ای حد این همه آفیس ناماگری که ما نشتگه در صورت جای دیگه رد لزومی نداره دروگ بنده. دروغ، درم، هیلت، پتیلت، سک، بازه ما پاکن جمع نبندی ولی هست چه مردم هم هست. هیچ لزومی نداشتی یه برا بده ولی خدایا گیه برده. ابسلام تو پرس یک پاکن. جور در بالت پل دیوان واجدات شد و نشته نه کتاب بود دوباره شما نمیگو دو ربیدگی روش دارگ بوده ای سالا نه باز منت من یه مگه قرار 15 ماه انشالله یا 16 ماه سراوان پدا سنگت مننده کمو که هم الکشن باره یا جاب جاب تمه داستانا نه من چرجا مندی پهره من چر بارک زیمه وشناکوی بسلا ما گره وطن گره مثل هر سالا و با شهرش ما بگیرم و هر چوبته بسی سواره به این های سراوا دیگه ادام من نیمگا قرار دادشای نیمگا نزن چیه کن دیگه سنگت نینده ادام یلا 2 سال سراوا هم محکم سنگت گره. باز واش چیزه ند دادشای مولکا هر سال بوده ولی یه سال منش نشکته باز منت باز درود و سلام و جان دیوانه شما نام گفت ما مشکات من کم گلایش تا پایل کنه تشیان پچی میں بلوچی سازی ملی دیوان مراگش وجه رضا و نریه خدا به مرزی وفاتی کو دیگه آی گوشنده رضا هستن وفات پتیا تو یا فتیه وفات شد جان جنیه وفات تو نه رضا وفات نه تو رضا وفات کرد جنین زندگی هم اه من فکر کرد فتیه وفات تو نه نه پتیا خدا دراجه عمر بدن پتیا جنین پر مارچ هم نه رضا وفات خدا رحمت کن خدا بیامرز. نو کن بچه کی درده بچه کی هم گرتنه हाँ बच्चे के यहाँ के यहाँ से न्यूयॉर्क आए उधर गिटारिस्ट थे मतलब ग्रुप या और है दिखा यहाँ के बच्चे की डोली है और डोली ऐसे मॉन्ट्रियल है हम उधर दिखा ईरानी गुरुआन और म्यूजिक जानते हैं बस दिखा शान यहाँ साजगरी बलूची बीबी बस सरूदी चीज़ें जाने मुशाल में दिखा हाँ पतिया हंसते हैं खुदा हंसते آزگر हैं سرویدی علم جانه تک تکنه علمیه تکنه علمیه کوشان دیم ده हाँ कोश तुझे लूटी जाना
نزن چی بوشن دکتر جان بلوچ نیست زنه چوبی ما یکیم بلوچن چو دو سه بلوچ دیگه ها دیگه کسی چی نیست سازی مال پارنگ مثلا توجه ندی اگر بخاطر چی نادر که شهر بی سوادن استاد ولی کادر نادر منی همسایگه کادر لوگ من لوگ زنه چونده گرای پنده گرای نادر شهرازی نادر ترنتو من له ساسکاچوان یعنی که کجا عبدالقادر و مو کادر منی ورن هم سلام سر کنه درون یک جوری اگه بو ارتباطی بگیری بریزه یک کم که من ہوش کتا مریض چونه زنه با برابر یک دو سنگتان جس کرد تو گوشی که مرجان دلپروش بوده و اینگاه انگاه نروتن گسان تو ندارم من یک گشت دی سال پیسر جایی من دی شماره اما میشه نمین شماره بند بوده و چی نوک شماره من ندا دیگه منم زور نکن زنه نو همیشه که کمی دلپروش بوده دیگه کماش هم زنه کماش کماش بیشتر عمرت 15 سال گذشته هم دارم ما کاست موزیک گروه بی بلوچی دا جای انگو قانون چند فرنگی هم مولتی کالچر مولتی ریلیجن دا کماس پنجابی بنگالی سجی که دیگه تمام تاجیکستان ازبکستان آذربایجان تمام مردم هستن دیگه چه آمریکا جنوبی آفریقا سودان سومالی هر ملکی هست دنیا پناهنده داره یعنی مولتی کالچر یعنی باز فرنگیه گزارش چند فرنگی میشه چند فرنگی هر کس وقتی پجار هسته یعنی اما انگلیس سیاست divide and rule یعنی چند فرنگی تو که divide کتا کشن تو که اتحاد نبی حکومت هرچه مالیات برز با کس نسوری بیزه برز با کس نسوری بچه که پاکه هر یک کمونیتی بیداد شده سازماندهی مثلا کلی نیست نیستش اما یک اتحادیه کارگری چیزی نان پرافیت ارگانیزیشن چیزی بیش مردم اگه ارگانیز بکن بله باز کم میدارن divide and rule کنه که امریکا تو که کانادا استرالیا این ملکان تو که آنی که الیت هم بردن اشتگن مدارس خصوصی هم کن چه دبستان ابتدایی دیم ده و بردارن چکن اسپانسر با دانشگاه پست سکندری ایژوکیشن آنی سازمان هستند گروه هستند کمک کنن این دیگه زاگان می زاگان بعد چه دبیرستان رند بعد برای یا پول پسنداز بی برو دانشگاه یا شکه وام دانشجویی بگیرد تو نی پدا باز کس همی رشته درس وانی تحصیل کن پدا یه کار نرسی زنه باز مردم گوشی ما یه رشته اگه درس وانی دانشگاه 4 سال 8 سال وانی کار مرسی بچه کارا از سفارشی هست پجروکی هم مثل هندوستان دابا یک دکتر هست دکتر دوست محمد بلوچ کویتا اگه شیا وقتی دکترای کشاورزی چه اورگان یونیورسیتی آمریکا گفت وجا ادا اتفاقی هم زنده بچه آمریکا ادا آد بیس آف ایژوکیشن نمبرن که مثل تحصیلات عالی شایان قبول کن شغلی هست یونیورسیتی آف برتش کولومبیا یونیورسیتی UBC درس بده چه درخواست داد تو شایان چه مصاحبه گفت دو هفترانش جواب داده که آقا تو پدا مجددا درخواست بده دکتر دوست محمد ایمیل دیم داده گمان اولی کشی ما ایمیل دیم داده با شما چی هم مثلا دوباره شغل شما جارا پره نگه شما مالوتن دوسته کاندید ببا چشم ما یک انتخاب کن شهر من یک کاندید بوده شما یک نفر ضرورت شما مرا بداره شما مرا نداره شما مثلا
گویا یک دیگه کاری کنه ما درخواست ندیم شما هر کسی مصاحبه گیره شما لوټه استقدار گل بیاره اما مردم بیاره منم بیاره یک میز سر ما رو نادینه بار امتحان بگیره هر کسی نمره گشتر بوده شغل امایه بده تا دیگر هم همچون پانوشته گل شما اگر این کارا نکنه گل شما نجات پرسته و تنها شما تی مردمان لوټه بیاره تو کار در آمدن میلت همین ایمیل کتگه دیگه من همین گوشتی رنده شغل بوده او دا اب یونیورسیتی ابا دانشگاه بلوچستان ابا شپنا مود درخواست دانو مودا رئیس دانشگاه مودا بلوچستان با جامعه مسنگا دوستم بلوچ شهر اسمارتین شیوارین بچکی جوانی این تو زنه دیگه تمارا نوعی دا بیدا چند فرنگی آقا دکتر جان چند فرنگی یعنی آرد دور کوچک جنگیده مولتی کالچرال چند ملیتی هنچه آنی مثلا پنجابی هن نزدیک 800 900 1 میلیونی بیا تقریبا سال 1913 در اولی گشتاد که آنی کمولتی قوی هن تقریبا 30-40 دانه معبد هستن گردواره هست اتحاد هم و تی بانک و تی جاگاه هست سجه چیز اتحاد هم برای تعداد بازه نشه که می تعداد کمه و یکی می تعداد کمو که ای هم در اصل وتی بلوچی تاریخ نزانه و بلوچی زبان نزانه و بلوچی ادب نزانه حتی بلوچی وانگ نویسه کتم نکنه شریس را اینگه تاتو پتو کنه بله اما از استاندارد بلوچی نزانه و من دیسته من فوق دیپلومی مثلا بوده مثلا بلوچی لکت کنه پس نوانته ایشی نه که معمار بار کنه در اصلش که یکی وتی تاریخ بزن دفتر بزن زبان بزن و پجار بزن همه بزن که من دیگه یا راجی یا قومی ایشی کانفیدنس بی فشور دل جمعی بزن که من واقعی یک قوم راج زبان زمین مالکه بودا دیما کنزی بله ایه که گار بیگوانی انگوشتی که ما گجرین باره نظر ایرانی ما بس دیگه وات دل پروشه کتا وات پشتا داشته وات نظرم چیا بله یکم که پشتا منطقی ما باز تیم لوٹی ما قدم چسب بکنه دیما کنزان بکنه منتوارم وجود دکتر جان سلامت